در ویدیو دوم همین لکچر چهارم ما پیشتر ما درباره لوپز گپ زدیم، درباره فانکشنز در جاوا اسکریپت گپ میزنیم. what is a function؟ شما اگر میفهمین که function is a block of code. a block of code می باشد که میخواهیم توسط یک نام کد ما رفع کنیم. ما بتانیم که یک چند لاین آف کد ما بگیریم، در یک بلاک بسته کنیم و بلاک به یک نام بتیم، بعدن هر وقتی که ما اون نام میگیریم ما اونو بلاک آف کود رن کرده بتانیم. بخاطر از این ما از یک فانکشن استفاده میکنیم. So what is a function? Most probably when we are defining a function we say that a named block of code which runs upon function call is called a function. درست است؟ مطلب یک named block of code که باشه، یک block of code باشه. block of code means anything between these two. بین دو هر چند لاین آف کود که من نوشته میکنم، فرضاً first second third fourth 5 چند لاین آف کود باشه، من بتانم که 4 5 6 هر چقدر لاین آف کود که باشه توسط یک نام ای را ما شناسایی کنم و وقتی که ما باز اون نام ذکر میکنم اینی لاین آف کود را که ما در بلاک بسته کردیم ای کال شود. This is called a function. یک کانسپت بسیار ساده فانکشن همی است. اما بازم تکرار میکنم که as you know it you learn it in the programming concept. یا فقط سنتکسش میبینیم. فانکشنز در جاوا اسکریپت که می باشن فانکشن که ما دکلیر میکنیم یا جور میکنیم بسیار به شکل سادهش که میتونیم بکنیم. میره بعد دو سه شکل کردن میتونیم، مگر بسیار شکل سادهشی است که ما بتونم یک فانکشن جور کنم. ما از یک فانکشن کیورد در جاوا اسکریپت استفاده میکنم. that is function keyword and then name of the function. قسمی گفتم که نام فانکشن باشه و توسط اون نام ما را رفع کرده بتانیم. فرضاً ما یک بسیار فانکشن ساده میگیرم that is add values. user defined name می باشه، قسمی که به یک variable نام میتین و یک فانکشن هم نام داده میتونیم. and then the structure and the syntax of the function, parameter list and body of the function. This is basically the way of declaring a function in JavaScript. به شکل ما میتونیم یک فانکشن رو دکلیر کنیم. فواید فانکشن دکلریشن چی است؟ چی بخشا فانکشن داره؟ ایکولش شما پیشتر خواندین ای جمع صدق میکنه. چیزی که در جاوا خواندین، چیزی که در سی پلاس پلاس خواندین فانکشن همون فانکشن است، فقط سنتکسش که در جاوا اسکریپت ما میگیریم به شکل میگیریم. شما شاید در سی پلاس پلاس که جور میکردین این قسم نوشته میکردین که public void and then further name of the function. اگر می نام برش میدادین بعدا این قسم یک چیز جور میکردین. درست است؟ یه جا نوشته میکردین public integer. مگم ایجا در جاوا اسکریپت وقتی که ما میکنیم کارا را نمیکنیم. ایجا ما فقط چی را از توسط فانکشن کیورد میتونیم یک فانکشن را دکلیر کنیم. That's it. فانکشن کیورد، name of the function، parameter list اگر باشه، اگر نه ما دایرکتلی مستقیما با بادی فانکشن خود. و در بادی فانکشن ما میتونیم که یک دو سه هر چقدر لاین آف کودی که نیاز بود از استفاده کنیم. و این کد وقتی باز رن میشه که ما وقتی که نامی فانکشن را کال میکنیم. فرضاً اگه جمع نوشته میکنم ببینید یک پرامپت ما جور میکنم. فرضاً من یک وریبل میگیرم، فرضاً قسمی که برای فانکشن ما نام دادیم add values، یک دو ولیو میگیرم که با هم این فانکشن چی کنن؟ او را جمع کنن، عملیه جمع را انجام بدن. این فانکشن زیاد به درد ما میخوره. در جاوا اسکریپت ما که فرم ولیدیشن میکنیم یا دیگه کارهایی که پیشتر ما میکنیم باز فانکشن زیاد استفاده میکنیم. یک کمی زیاد شما باید پرکتیس کنید. فرضاً من اینجا میگیرم که variable number 1 is equal to یک prompt message میگیرم that is enter first value. یک assignment کلکولیتر هم که براتون داده بودم به همین شکل شما از استفاده کرده میتونین به این شکل. فرضاً اینجا من میگم که variable number 2 is equal to prompt and I'll just write enter second value. درست است؟ حالا ببینید اگر من را سیو میکنم و رن میکنم شما چی خواهد دیدین؟ You will not see anything. چرا؟ به خاطر که ما گفتیم وقتی که ما یک فانکشن جور میکنیم we have to call that function to run that code. ما این فانکشن جور کردیم، در داخل فانکشن ما دو لاین کد نوشته کردیم که دو ولیو از ما بگیره. مگم این یک لاین هم رن نشد. چرا رن نشد؟ because this function won't run until we call it. تا وقتی که ما این فانکشن کال نکنم چیزی که در این فانکشن نوشته کردیم و هیچ وقت رن نمیشه.
block of code which runs upon function called is a function. این را که ما تعریف کردیم این block of code که است این block of code که ما جور کردیم بریزی ما یک نام دادیم add values تا که ما فانکشن توسط فانکشن کال این block of code کال نکنم این دو لاین of code رن نمیشن. حالا فرضاً ما میایم پوینتر اینجا ما این فانکشن رو کال میکنیم. فانکشن کال که ما میکنیم بسیار به شکل ساده نام فانکشن میگیریم پرامیتر list اگر باشه خوب اگر خالی و then semicolon. This is called a function call. این function call چی میکنه؟ این function call میایه در کد ما در فایل ما میپاله که با این نام کدام فانکشن اگر وجود داره بلاک از رو برای ما رن میکنه که داخل بلاک از دو استیتمنت ما داریم. حالا ببینید اگر میره رن میکنم او دو استیتمنت رن میشه which says enter first value فرضاً من میگم 50 باز میگه enter second value من میگم 30 فانکشن رن شد and that's it. به خاطر که ما در داخلی فانکشن فقط همین کار کردیم دیگه چیزی نکردیم. درست؟ خب حالا من میگم در داخلی فانکشن همین دو ولیو که گرفتم را جمع کنم را پرینت کنم. این کار ما چطور کردم میتونم به خاطر از این ما این ولیو اولی که گرفتیم این را تغییر میتونم بدل میکنم با یک چی اینتیجر ولیو. ما پیشتر گفته بودیم که از یک پرانت باکس که ما ولیو میگیریم در شکل string برای ما ریترن میکنه then we have to convert that string value into an integer in order to use in our program. درست است؟ تو اگر بخوایم که عملیه جمع بالایش انجام بدیم باید که string value به integer value ما تبدیل کنیم. و کار ما چطور کردن میتونیم توسط یک فانکشن جاوا اسکریپت به نام parse int ما این کار کردن میتونیم. برای parse int اگر ما string value پاس میکنیم او به اینتیجر برای ما تبدیل میکنه. درست است؟ این استیتمنت اگر شما در ویدیوهای پیشتر ببینید I have explained it. این را ما تشریح کردیم. باز این را نوشته میکنم parse int و این ولیو دوم اینجا میگیرم و بعدا اینجا چی میخوایم بکنم او دو ولیو که گرفتیم جمع میکنیم و پرینت میکنیم. That is I'll just take a variable result is equal to number 1 plus number 2. And lastly I'll just print it. So I'll just say document dot write and print me the result. فرضاً من نوشته میکنم که result is equal to plus چیزی که در result است. Save. And now if I refresh it first number 20 second number C result میگه چند میشه 50. That's it. درست است؟ به این شکل ما از استفاده کرده میتونیم. ولی خوبی فانکشن چی است که ما میتونم اگر دیگه جای همین بلاک آف کد ما نیاز داشته باشم 4 لاین ما نیاز ندارم که بار دیگه ما یک فانکشن دیگه را بگیرم یا بار دیگه ما همین کد کاپی پیست کنم تا که دو عدد دیگه را ما جمع منفی کنم. ما میتونم دوباره همین بلاک آف کد هر جایی که نیاز بود جای استفاده کنم. فرضاً ما یک 4 لاین گرفتیم یا در یک اسکریپت دیگه در هر جایی که باشه یا ما میخوایم که باز می بلاک آف کد برای ما رن شه و ما باز می add values فانکشن کال میکنم تا که دوباره رن شه. یا ببینید سیو حالا بیاین ریفرش کنید میگه first value 20 second value C او یک بار رن شد. درست از باز برای ما میگه first value به خاطر که بار دوم همین ولیو کردیم. حالا ببینید من میگم 80 و 70 چی میگه برای من بار اول که رن شده 20 و 30 داده بودم 50 میشه. بار دوم که رن کرده بودم 70 و 80 داده بودم 150 میشه. با می ترتیب هر قدر بار که حالی ما بخوایم I can just call this function. اگر 3 بار ما بخوایم 3 بار کال میکنم 4 بار بخوایم 4 بار این کد همو قدر بار برای من رن میشه. That is the advantage of the function. و دیگه برای کد مودولاریتی ما استفاده میکنیم. خب درباره advantages of function گپ نمیزنیم. با این شکل میتونیم در جاوا اسکریپت ما یک فانکشن بگیریم. This is the function declaration part and this is the function call. فانکشن declare میکنیم، فانکشن define میکنیم، فانکشن declaration and definition. و وقتی که فانکشن ما جور شد اگر بخوایم که فانکشن رن شوه کدی که در داخلی فانکشن نوشته که میرن شوه we have to give it a call. ما فانکشن کال میکنیم و با این شکل در جاوا اسکریپت ما فانکشن کال انجام دادن میتونیم. That is very straightforward. درست است؟ خب آره پرامیتر در فانکشن چطور پاس کرده میتونیم. فرضاً اگر من نخواهم که وقتی که من این فانکشن را کال میکنم از ما بگوید که اینتر فرست ولیو سکند ولیو ما فرست سکند ولیو یا از یوزر گرفته از یک جای دیگه گرفته با فانکشن میخوایم پاس کنم از باجای از اینکه اجازهش پرسان کنم باز ما میتونیم که در پرامیتری را به فانکشن روان کنیم. در از که ما در پرامیتر اینجا یک دو وریبل میگیرم. فرضاً من اینجا گرفته میتونم که x and y. درست است؟ اینجا در داخل فانکشن x و y باید برای ما که جمع شون و برای ما ریزلت بدن. x
پلس y. درست است دیگه، اینجا کدام چیز تغییر ندادیم. ولی وقتی که ما فانکشن کال میکنم these are the parameters and I have to pass arguments to those parameters. فرضاً اینجا ما پاس میکنم داوا c، سیو میکنم و اگر ما ریفرش کنم so you will see the result 40. درست است. فرضاً اگر ما بیایم اینجا یک بریک لاین هم اندازم document.write and if I say suppose br و بعد از این بعد از یک بریک لاین ما میخوایم که باز دو عدد جمع کنم add values. فرضاً میگم که 30 و 50 باید باشن. ما در آرگومنت پاس میکنم، سیو میکنم و یه ریفرش میکنم it will say 80. درست است. خب اگر بخوایم که فرضاً برای ولیو فانکشن اول ولیو را فیکس دادیم، برای ما ولیو را فیکس نمیتونم، فرضاً یک ولیو از یوزر میگیرم. that is همون کاری که پیش ما کرده بودیم مرکب میتونیم که ما بگیم که یک variable داشته باشم number 1 and 1 is equal to prompt و اینجا میگم که enter فرضاً first value by شکل و بعداً variable number 2 is equal to prompt enter second value و اینجا by add value function ما number 1 هم پاس میکنم و number 2 را، چیزی که در variable اول گرفتیم و چیزی که در variable دوم گرفتیم. ببینیم ریفرش number 1 c number 2 50. با فانکشن اول که ما ولیو را فیکس پاس کردیم دا و سی و همون ریزلت برای ما میده که 40 میشه. و فانکشن دوم ما وقتی که رن کردم از توسط این پرامپت فانکشن ما دو تا ولیو را برش دادم، یکیش سی بود دیگهش 50. مگم هر دویش پالو دا پالو بریم نشان داد، به خاطر که مشکل پیشتر ماست که هر دو تا ولیو را به شکل string میگیرن ریترن میکنن و ما اینجا وقتی که جمع میکنیم باید که اینتیجر باشه. so I have to parse int it. ما ایرا فقط چی میکنم پارسنت میکنم یا داخل فانکشن اینجا ما پارسنت کردن میتونیم that's up to you که هر جای شما ایرا میکنین parse int به این ترتیب. save. now let's see refresh. فرضاً ما میگم که 60 and c now it becomes 90. به این ترتیب ما میتونیم که با فانکشن parameterized فانکشن بگیریم و ولیو را در فانکشن کال ما با دو شکل پاس کنیم. صحیح است. با این ترتیب ما میتونیم که از فانکشن ولیو ریترن کنیم. فرضاً اگر ما میگم که فانکشن ما است add values دو ولیو جمع میکنه که دو ولیو ما برش پاس میکنم، اینجا ببینین عملی جمع انجام میشه و ریزلتش دی ریزلت وریبل ذخیره میشه. مگم ریزلت که کشیده ریزلت عملی جمع او را برای ما پرینت میکنه، ما میگم که پرینت نکنه او ریزلت برای ما ریترن کنه، او را ما استفاده میکنم یا فرضاً میگم که پرینت میکنم یا برای دیگه فانکشن روان میکنم یا از دیگه استفاده ازش میکنم، مگم نمیخوایم که پرینت شود. then I can return توسط ریترن کیورد در جاوا اسکریپت میتونیم یک ولیو از فانکشن ریترن کنیم در ریزلت. ولی ببینین سیو ما اینجا ببینین تغییر نمیکنم، ریفرش کنین شما ولیو ها را بتین مگم چیزا نمیبینین، گرچه در هر دو بار فانکشن کال که بار اول ما کردیم دا و سی با فانکشن روان شده، دا ایجا سی ایجا هر دویشان جمع شدن و نتیجه برای ما پس ریترن شده، مگم اینجا ما نگرفتیم با همین شکل دا ایجا هم همی کار انجام شده مگم ما ریزلتش نگرفتیم. اگر ما ایرا ببینین ما ایرا کامنت کنم شما ریفرش کنین you won't see anything. حالی میگم ریزلت که از این آمده ما او را باید ریسیو کنم. ای add values فانکشن چی کار میکنه؟ ای دو ولیو که از ما گرفت در دویش جمع میکنه و نتیجهش پس برای ما روان میکنه که او را ما باید یک وریبل ذخیره کنیم تا که از استفاده کرده بتانیم، اگر نه او هیچ میشه. فرضاً میگم که یک وریبل ما داشته باشم وریبل x is equal to چیزی که add value فانکشن برای ما روان میکنه. درست است. حالا این وریبل x ما اینجا پرینت هم کرده میتونم، سپوز ما اینجا پرینت میکنم x پلس ببینین ریفرش اینجا برای ما میگه 40. we can use it in this way. یا فرضاً ما گفتم میتونم که یک شکل دیگه شما براتون نشان بدم که ما میگم که اینجا ما فرضاً یک گرند توتال میخوایم که بکشم. گرند توتال چی را میگم که فرضاً میخوایم که ما اینجا یک دو تا ولیو بگیرم، میخوایم 40 با 50 جمع کنم. I want to add 40 to 50. درست است. بعداً ما 60 با 20 جمع کنم. درست است. و بعداً
هر چیز که مجموعی از این آمده است و هر چیز که مجموعی از این آمده است هر دو مجموعه را با هم دیگه جمع کنم. حالا یک قسم کدام فانکشن ما نگرفتیم که ما این کار را بهش کرده بتانم که هم برش 4 ویلیو پاس کرده بتانم. مگه از همین فانکشن ما این کار استفاده کرده میتونم. فرضاً چطور؟ ما میگم که اول برای ما چی کنه؟ add values فانکشن برای ما 40 و 50 را جمع کنه. درست است؟ 40 کاما 50. این add values فانکشن چی میکنه؟ 40 به x روان میکنه، 50 را با y، هر دوی جمع میشه و ریزلتش برای ما روان میشه ایجاد یک وریبل. فرضاً میگم که add 1. دی add 1 وریبل برای ما ذخیره میشه. با همین ترتیب من میگم که یک وریبل دیگه میگیرم که add 2 نام داشته باشه و دوم چی را جمع میکنم؟ فرضاً ای هر دو را پاس میکنم که 60 و 20 باید برای ما جمع کنه و نتیجهش کجا ذخیره شود؟ add 2. بعدن چی باید انجام شود؟ فرضاً یک وریبل ما میگیرم به نام grand total و اینجا ما گفتم میتونم که اینجا باز همین add values فانکشن برای ما کال شود و این دفعه مجموعی دو ویلیو که اینجا ذخیره کرده بودم در add 1 ای را پاس میکنم کاما و مجموعی دو ویلیو که در add 2 ذخیره کرده بودم او را پاس میکنم به این شکل. و آره ما گرند توتال خود اگر پرینت کنم ببینید که مجموعی کل ازیا را برای ما اینجا پرینت میکنه. that is if I say document.write and print me the grand total. now save it and refresh it. شما ببینید چند میبینید؟ 170. به خاطر که بار اول 40 و 50 که جمع میشن 90 میشن، بعدن 60 و 20 که جمع میشن 80 میشه، 90 و 80 که با هم جمع شون 170 میشه. مطلب به این شکل ما میتونیم که فانکشن خود تغییر بدیم. خب این دیگه سیناریو هستن که به هر سیناریو شما استفاده میکنین. شما دیدین که فانکشن چطور دیکلر میکنیم به شکل سادهش بدون کدام پرامیتر، فانکشن با پرامیترها چطور دیکلر میکنیم، فانکشن ولیو از فانکشن چطور ریترن میکنیم و یک فانکشن چی است، یک بلاک آف کد که یک نام داشته باشه او را کال چطور میکنیم. that is the function call. به این ترتیب ما از استفاده کرده میتونیم. همین کار که ما اینجا چند لاین کردیم ببینید اگر من در یک لاین کنم چطور معلوم میشه. من این هر دو استیتمنت ها را از این پس میکنم. من چی میگم که گرند توتال ما چی را داشته باشه؟ مجموعه از این و مجموعه از این. صحیح؟ آره مجموعه از این که من میگیرم، من همیجا گفتم میتونم که من add value فانکشن اینجا کال کنم و اینجا بگویم که فرضاً برای من 40 و چند جمع کنه؟ 50 را. به این ترتیب از با جای add value 2 ما میتونم بگویم که برای ما چی را جمع کنه؟ 60 و 20. سیو کنین این را ریفرش کنین. you will see the same result. بخاطر که چی میشه؟ ما بار اول add values پاس کال کردیم. add values از ما دو ولیو میخواد. درست است؟ در جای ولیو اولش ما یکی دیگه add value پاس کردیم، در جای ولیو دومش ما یکی دیگه add value فانکشن پاس کردیم. این در جای add value که ما پاس کردیم 40 و 50 این مجموعه 40 و 50 را ریترن میکنه که میشه 90. برای add value اولش پیدا شد که 90 شد. بعدن این چی میکنه؟ 60 و 20 جمع میکنه که 60 میشه. حالا این باز add value چی میکنه؟ چیزی که برش داده ریترن کرده 90 و چیزی که برش ریترن کرده 80. هر دویش ای جمع میکنه که نتیجهش 170 میشه. اینجا برای ما نشان داده میشه. به این ترتیب میتونید در جاوا اسکریپت فانکشن ها را دیکلر کنین و از استفاده کنین. سر از این فانکشن ها کم پرکتیس تان بکنین. اکثر پروگرام هایی که در سی و در جاوا کردین اینجا هم پرکتیس کنین تا که با سنتکس از این عبارت شوین. بعدا وقتی که ما در ایونت هندلینگ میریم از این زیاد استفاده میکنیم. لکچر ما در ویدیو بعدی ادامه میدیم.